سلام آقا امیر خوبی؟ سلام زینب خانم خوبی؟ ممنون سلامت سلامتی چه خانم خوبی؟ ممنون ایگام ببخشید این چند وقت منامم ایچی اقوام نزدی مفاد چی بی؟ دم رفتم بیرو آقا آرمان مریض بی؟ درست آقا آرمان خودمون داخل بیمارستان از ذرا اصفهان بسته دیدیم اتفاقا من روی شدران میکشیم هم خوشه قبل اینکه ننه برم داخل دادگاه سنتش بدوزه را میکشیم هم اما در بزرگ کرونه زینب خانم تو زیان نمی نه خود چرامت حجیات بردن زندان بدونی خود زیان چرامت بردن داخل زندان بعد چند روزی رسید ننه نبید چون گوبر هوای نازه خانم داشته بود با عیالی الان هم که ننه رفت رو دوش میرام بی سراغ دایچون آمد خواستم آزارش کنی خیلی دنبال کارش بیدی وقتی که من ننه سند دام داخل این واسابی کردی نهار دم دادگاه واسابی من رفتم بی داخل پارچی ماشین بیارم بیرون که برای قوه قضاییه یه ده نفر سرپوز بسته سوام رو من یه چی 10 نامبر پوز نه یک شخص سنه تیش دزی هلجدان نه ها باز بیزه بیاریچه سنه دزی نبرد الان من از دوش تا حالا بیچاره رو بیام او بالا ای بالا دنبال پیلی جشتا که بهم به چی چه دقیقا یک کاری که نسی دایی چی رو آمد مجبور بیام کلبن فروختم واقعا الان کلبه فروخته تو میرو؟ مجبور بیام زینب من دایی چی رو آمد داخل زندان کتاب 200 برای کاره من کلبن فروختم چندی؟ شاید فروختم این چندی؟ 90 قبل 80 الان دست نجوم هفتش نفتمون دهیسی زینب خانم شوشت هم فرزاده که دی از دوش تا حالا بیچون دیرش بی واقعا دلش سوسیش یا بیا بریم داخل اونه ما هم زندگی کنیم او یه خورده کار داریم من خواست دایره بنام کار خود این طرف پلاسه زیدیم نگاش کن قبلا پلاسه زیدی نبید رشن و سیمان و همه چی خوش داشت هم که باید دستم زینب خانم الان امیر رو بر پلوی ما نه کار به ما داره نه ما قصد فقط یه مستخدمی وان اداره کار لازم نه انجام بده نه کار موش دارم نه هم داشت شب خواهشن نه کار ما داشته بون سیخت و زنده حتی بالشو چطور فقط مال کار بینم هر جز هم نیخوام نغلاطه بون نیخوام فرزان رو بگیر و باش یعنی امیر زار خونه مری هرچی کار داری تو انجام بده دنی خبری؟ چرا داخل چرچه هم نیخوام بیایی باش دیگه اونگاه رنگ تو خوش ببه او زبانه بخواهد یا بیا پشتر خوش بیایی این پیچه کار ملا اسلامه پیشایی تا حالا ما داشتیم رنگ زیدیم الان رنگش خوش میگیره زینب خانم اسلام هم دوست کنم میرو یه دستی دستش کسبی یه دستی پیچی رنگ تو چه بریم همون تو با صحبت چه دون من به واقعا سابقه نیستی ما به نظام کار اسلام و سنت نمیدونیم نه کارش میکنی فقط دیگه من گفتم زنگ زدم بیایی فقط کار رو خوشتی کنم نه بخاطر شد بخاطر فرش تو چند روز داری یه بود داخل بشکر گوش بزنی با هم زابطه رو
بردارید چیله میپدا دیگه خانم واقعا شرکت کنید تو آدم قبلش نیستی یکی رفتار اخلاقش بهتر رو بیده نون رو بیده خیلی عوض رو بیده از دوش تا حالا چون چند روزی که واقعا معبد رو رفت یه زور رو بیده یعنی به خاطر مادر بزرگ ایچه نبی؟ نون بخدا چون از ایری به او رو بیده بخور زینم خانم شوکتا ریچل همسایه بی باش
همین تا همیشه نه قبلش کدو سفره داخل خالی چی خالی کردی رو یواش یواش امین مرای یه ذره دشو باشه نه چه بشو یه ذره دشو برد بای آباد اصلا دو سالا چیز کنه برات اون دل برات استاپ بیایه درکونه قشنگه تو بونه مورد کی؟ انا کارت رفتم ولش داشتم دست باشه یعنی حتی روزم ساعت برام بود نه اون وقت سیتی یه اینو یه روپی اینو به تا دار خفه کنه که نمیکن میترم خفه نکنه خفه نکنه نه بود نشه یه تا خود میگه ایشون بابا خب با دست بودش تو اینجا خالی که تا تو میگه ما اون خالی چیزی کار نیست نه خالی نه زوج شانسی اون چیزی دست میگیره ترای پوست سیمان باید چیزی این دفعه ماله سیمان قط زنی خواهی
یا خدا برسی من دیواره نه پاس بزنی نخواه افتو برسی اینکه پشکه برام؟ ها تو ببش هر زور بس این خامل نفت داری؟ هذا فوق میشه نزیدونی شد
من شو چه خانه بس غذا دلی آخوی؟ آخ شاید خوی شد تازه اینجا بیاره نماز میگذاره یا کم کسا نه برسه بیته چی در سینی؟ داشتی چی داخلی؟ نه خواهم فهمم میره بشه بچه‌ش برده نه خوبه برش برو داخل رافده کرامت نقشی ها بده برا بده سوال بشه چند هم دارمش بالا چند دارمش باشه خوبه؟ جان خواهد؟ راست خیلی باشه موشن بده خدایی می‌چرخی؟ بخواه ولی آقا نه او یه دقیقه بیشنو بچه ها دارید سنه دوش نکن واضح نکنی میلیار داری؟ آه میلیار هر چی داری بیا Kendi kartı blank bunu pakar. Bak. Tabii. برنج داخل به چقدر بیا بالا سلام به چقدر بیا بالا این نکرد لازم ها؟ اندازه همین بیا بالا بگی نه خیلی یا نیم متر یعنی نیم قد یا بالا یا بیا بالا تر سیم باید بیا کدوم که بیا بالا نه؟ خیلی غذا بده بیتی بیا صافه بیاسو زکاتو سالی صافه بیاسو زکاتو کدوم بتا پر آهن نویدیش می همین مشکلاتی که اوز اون رو داخلی برای دوری برای دو برای قیسی ها یه خود قعوه رو مینو دلم کنی دلی آره دلت دوست داری؟ نه ایلا خیلی پستی ایدی بیا دلی ممکن؟ بگو نه اینو نه همین دلی چیزا آشون حداقل یه چیزی نه کارش کن بیو خب نه یک کار زنگ بگو حالا که انسان خدا شما برام بیاره چی؟ ازدشن چه بابا زنگ دیگه بیاد بخوش ایده که خیلی بزنی ایده لگه کنی آره؟ داره چکار
toplam şu. دیر میره تکون نخوره اون بابا بسر بسر چند بار منو بلش کنه بسر خود بسر با دست داشته یه خوبه؟ خیلی یه تایی آبی اینو؟ این بیا دستگاه داشته. یه ذره یه بریم میگه خب بیفته خور انا چیزی بس دادم شده انا چه بودی کی هی تکون امیر بده خالص من الزبني بريء الان تصاب الان تبيك ايش تصاب بتجيش الان تبيك ايش تصاب بيك ايش تسمو اتصال محکم خب بزنم یه قلم ببینه نه یه خرابه یه چیزی یک ببینه یک ماه يا خذ زين تاخذ خلينا نشوف يمكن تيجي بس
دادیم خسته نبود خوبی؟ عزیز سلام اسلام چطوری؟ با خوبی؟ عرض ده دوشونه به کار کن نه کار کن بری آتو بريش كده اسجل ابي اعتقد دوني اكسوي اسكو يلا ساكو ابي اعتقد دوني انا بقولي لا تكمل تبغى اي شيء كذا كده بريكار یو شوکر دیگه سنه تیمات دونستی خب لا كار مو صار سنه تیمات ايه كار مو بخص صار شو اما لا شيء يا آزادی آزادی متوسط آزادی بیا آزادی اذا بیا اگه کلیش از آن مسترد این سنه سینه چیزه ما دوز مکو ایمان رفتی دوز مکو سنه تی دیزی اسلام يقول داشم بالا با بس خدای مرده چه چیزی پیکار ازش ده دوست فهمیسی؟ من تا خوبیت دست تنو می‌بینی. چطور آزادی ما بیچاره داخل دادگاه سنت معرضون معدد جز کسی نمیدونه سنت نمیدونه آزادی الان چی می‌بینه چی توش به خاطر اپلی دیگه معدد میشو و معدد نمیشه بدن یا کارت بود واقعا زیادش من دیگه جفتشه صاحب چیکه اما دست بیاتی دوربین نشون بده میگه کاودا صاحب یادی می من واقعا تیکار چی وارد آ دستش نت به کار صاحب برو ات هم بخیر مثلا لباس میکنه اومد نه بس آتونه که پیرتون یه هزار تا پیر ندیدی کار دقیقاً دستش کاسه هرچی دیگه خودساز انا هم يقول فايدة بس عابلا سيجوا خذ لي كنا تنبلي كايت که نامه داره